سلام، خیلی خوش اومدید به کانال تمرین مدیتیشن. این یک مدیتیشن صبحگاهی با عبارات تأکیدی مثبته. امکان داره همیشه به این فکر کنیم که جهان به نفع ما عمل میکنه یک کمی رویایی باشه، یک کمی چالش برانگیز باشه که این حقیقته. ولی یادمون باشه که جهان بازتاب انرژی درونی ماست. ما اون چه که به بیرون میفرستیم دریافت میکنیم. پس اگر انرژی خوب با نیت مثبت به جهان ارسال کنید، جهان هم به نفع شما عمل میکنه و چیزهای خوب رو به سمت شما برمیگردونه. این عبارتهای تأکیدی به شما کمک میکنه تا این ایده ها رو عمیق‌تر در ذهنتون بکارید و اونها رو با افکار آگاهانه به باورهای ناخودآگاهتون منتقل کنید. حتی زمانی که زندگی طوفانی و خاکستریه، بدونید که آسمان‌های آبی در راهند. شما میتونید این عبارت‌ها رو به هر روشی که دوست دارید انجام بدید. میتونید اونها رو در حین انجام روال صبحگاهیتون گوش بدید یا اونها رو با صدای بلند یا در ذهنتون تکرار کنید. یا برای تجربه عمیق‌تر میتونید در یک موقعیت راحت بنشینید، چشمانتون رو ببندید، به حالت مدیتیشن برید، هر طوری که خودتون دوست دارید. حالا بیاید یک نفس عمیق بکشیم. سینه و شکمتون پر بشه از هوا. نفس رو تا جایی که میتونی نگه دار و به آرومی خارج کن. عالیه. حالا بیایید شروع کنیم. همه چیز به نفع من پیش می رود. چیزهای خوب به سمت من می آید. به جهان و کیهان اعتماد دارم که از من مراقبت می کند. هر روز انرژی مثبت را به جهان هستی ارسال می کنم. هر روز انرژی مثبت را دریافت می کنم. جهان به نفع من پیش می رود. من همه چیزهایی را که نیاز دارم در اختیار دارم. من به سفر زندگیم اعتماد دارم. من به سفر زندگیم و فرصت‌های هیجان انگیز در زندگی اعتماد دارم. من فراوانی و رفاه نامحدود را جذب می‌کنم. من همیشه به سمت زندگی بهتر در حرکت هستم. من در تعادل و هماهنگی کامل کیهان قرار دارم. من عشق، شفقت و مهربانی را بازتاب می کنم. من انتخاب می کنم که به همه چیز به شکل مثبت نگاه کنم. من با جهان هستی هماهنگ هستم. من با هدف اصلی زندگیم همسو هستم. من به زمانبندی رویدادهای زندگیم اعتماد دارم. من به زمانبندی رویدادهای زندگیم اعتماد کامل دارم. زندگی من در حال شکوفا شدن و زیبا شدن است. من دقیقاً در جایی هستم که باید باشم. من دقیقاً کسی هستم که باید باشم. من دقیقاً در حال انجام کاری هستم که باید انجامش بدم. من آماده‌ام تا همه برکات زندگی را دریافت کنم.
جهان هستی از من مراقبت می کند. به این فرایند زیبا اعتماد دارم. چیزهای بی‌نظیر و شگفت انگیزی در راه هستند. من دقیقاً آنچه را که نیاز دارم جذب می کنم. تنشی که گاهن احساس می کنم برای لذت بردن از رهایی ضروری است. من با انرژی آرزوهایم هماهنگ و همسو هستم. من نیاز به کنترل را رها می کنم. من نیاز به کنترل را در خودم رها می کنم. زندگی من با زمانبندی کامل در حال تجلی است. من به کیهان و جهان اعتماد دارم. خب اینم از آخرین عبارات تأکیدی ما. بیایید مثل اول مدیتیشن یک نفس عمیق بکشیم. شکم و سینه ها پر از هوا بشه. تا جایی که میتونی نگه دار و بازدم آروم. اگر چشمانت رو بستی، حالا میتونی چشمای قشنگت رو باز کنی. به محیط اطرافت آگاه باشی. امیدوارم که از این عبارات لذت برده باشی. من شقایق هستم و امیدوارم با ذهن مثبتی به جلو نگاه کنی. بهت قول میدم که چیزهای خوبی در راه هستند. اون انرژی و نیت خوب رو به جهان ارسال کن. مطمئن باش که به خودت برمیگرده. ممنونم از اینکه اینجا بودی. ناماسته. اگر از این مراقبه، از این عبارات تأکیدی خوشت اومد، خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنی و نظراتت رو توی کامنت ها برای من بنویسی. یادت نره میتونی مدیتیشن های ما رو از طریق کانال های یوتیوب، اپل پادکست، اسپاتیفای و کست باکس هم گوش بدی.